سلام به همه دوستداران آپلند و کسایی که بازی میکنن آپلندو. یکی از بزرگترین محدودیت هایی که آپلند داره برای بازی اینه که فضایی که شما میتونید توش بازی بکنید خیلی محدوده. هرچه سایز خونه ها بزرگ، زمین ها در واقع بزرگتر باشه، این محدودیت برای شما بازیکن بیشتر به چشم میاد. من دوست دارم باگی که توی سیستم هست و من ازش استفاده میکنم رو بهتون نشون بدم، ولی فکر میکنم فقط با دیدنش دوستانی که دقت زیاد داشته باشن متوجه میشن من چجوری برنامه رو دور زدم و از فضای بزرگتری برای بازی استفاده میکنم. اینطور بگم که هرچی فضای بزرگتری رو بتونید دسترسی داشته باشید در حین اینکه بازی میکنید امتیازات بیشتری کسب خواهید کرد. در ادامه یکم بیشتر توضیح در موردش میدم. فقط اینکه احتمالاً این کار یک کار غیر قانونیه از نظر آپلندرها و اینکه اگه میخواین منو بفرستین به زندان آلکاتراتون لطفاً این اکانت منو بفرستید، نه اون یکی که باش بازی میکنم. واقعاً مرسی. این ویدیو صرفاً برای آپلندرهای عزیز هست، چه کسایی که دوست دارن بازی رو دور بزنن و چه عزیزانی که برنامه نویسی میکنن و در واقع مدیران آپلند هستن که بدونن سیستم این باگ رو هم داره. برای اینکه بیشتر آشنا بشید با سیستمی که من استفاده میکنم از آپلند، شاید تریژر هانت گزینه خوبی باشه. به همین دلیل من به اصطلاح خودمون دنبال گنج میگردم در این منطقه تا گنجی که پنهان در یکی از این منطقه ها پیدا بکنم و شما هم بازی رو ببینید که من به چه صورت ادامه میدم. تصویری که میبینید تصویر کلی نیست، بخشی از تصویری که من روی مانیتور کامپیوترم میبینم و خب مسلما شما میبینید در همین تصویر من تعداد زیادی از سنت ها رو دارم. این سنت ها منابع محدودی هستند که در بازی وجود دارند و اینجا همینطور که میبینید من تعداد حداقل 5 تا در این تصویر گزینه سنت پیدا میکنم و خب مسلما وقتی تریژر هانت میکنم و میتونم محدوده رو انتخاب بکنم، محدوده‌ای رو انتخاب میکنم که نزدیک به این سنت ها باشه و لازم نباشه من غیر از اینکه تریژر هانت میکنم، چون زمان محدودی برای تریژر هانت داریم که 4 دقیقه و خورده‌ای هست، زمان رو از دست نمیدم برای اینکه همزمان اون جایی برم که سنت هست و همزمانی که یکی از سنت ها رو مصرف میکنم یکی یا بیشتر دریافت بکنم. خب برگردیم به بازی. من اینجا سنتم رو دریافت میکنم و همزمان به دنبال تریژر میگردم. گزینه آبی اینجا منظور اینه که در فاصله نه خیلی دور اون گنج وجود داره، تریژر وجود داره و من چون از فاصله پایین اومدم نصف این اندازه رو برمیگردم یه جایی حدود اینجا و دنبال تریژر میگردم. البته باید دقت کنم چون زمان خیلی برای من محدوده و حجم خیلی زیادی میگیره باز کردن این همه اطلاعات برای کامپیوتر در لحظه خیلی کوتاه. به همین دلیل خیلی سیستم افت شدیدی پیدا میکنه وقتی آپلند از اون فرم نرمالش بیرون میاد و به این فرم دنبال میگردید. احتمال خیلی زیاد من نخواهم تونست درسته که خیلی نزدیکم و فلش از آبی به قرمز در واقع با تپش زیاد تبدیل شده، ولی فکر نمی کنم چون 30 ثانیه بیشتر زمان ندارم و کلا تا بخوام یه بار سند رو استفاده بکنم بره و برگرده اون زمان رو از دست خواهم داد. خب من زمان از دست دادم و میریم که راوند بعدی تریژر هانت رو داشته باشیم. هنوز زمان دارم. خیلی نزدیکم و زمان خیلی کوتاهه. اوکی، باید اینجا باشه. یس
اینقدر زمان میبره این کوچیک شدن ها، بزرگ شدن ها، بعد لود شدنش که او مای گاد، 2 خونه این ورتر، 2 زمین این ورتر البته. That's it. Okay, I got it. Not bad. خب من 790 UPX اینجا دریافت کردم و اسپارک ها 3 شنبه هر هفته به حساب هر اکانتی ریخته میشه. خب مقدار زیادی از سندم در این چند حرکت آخر از دست دادم. وقتی صفحه بزرگ دارم و میتونم ریسورس ها رو ببینم، جایی رو انتخاب میکنم که با یک حرکت 2 ریسورس خوب رو بتونم، 2 سند خوب رو بتونم دریافت کنم. این یه مثالیه که الان تو این تصویر براتون وجود داره. یکی در بالا به من نزدیکه و خب البته باید بذارم که برسه، و یکی در پایین. من با یک حرکت خیلی راحت 5 تا یا هر تعدادی سنت دوباره دریافت میکنم. بهتون بگم وقتی به این صورت بازی رو ادامه میدین، به جای اینکه 4 ساعت فرض کنید وقت بذارید و دنبال بگردید تریژر هانت بکنید یا کلا بازی بکنید، خیلی زمان کوتاه‌تری در عرض نیم ساعت میتونید تمام این کارها رو انجام بدین. خب حالا کی میدونه که راه حلی که استفاده کردم چیه؟ برای اینکه هیجان بازی رو یکم بالا ببرم، لطفاً به این عکس دقت کنید که برگرفته از یه ویدیو توی یوتیوب هست و اولین نفری که توی کامنت ها راه درست استفاده از ایریال مپ یا نقشه فضایی رو کامنت بذاره، برنده یه قطعه زمین از طرف من خواهد بود. کوچولو. And yes, I completely agree with you that this is not fair for me to play with the trick where most of the people, most of the Uplander are playing with very limited resources on their screens. خب من در واقع لب کلام رو گفتم تا الان. پس از اینش تکرار یه تریژر هانت دیگه هست که یه گنج دیگه پیدا بکنیم و ببینیم چقدر موفق میشیم در این طی 4 دقیقه‌ای که وقت داریم. همونطور که گفتم به خاطر اینکه تعداد خیلی زیادی از این زمین‌ها و حجم اطلاعات بالایی رو کامپیوتر باید لود بکنه، هم یه پروسسور خیلی قوی احتیاج خواهید داشت اگر که بخواید این بازی رو انجام بدین در این شرایط به خصوص، و اینکه سرعت اینترنت خیلی خوبی باید داشته باشین. من خیلی راحت میتونم بگم 2 3 بار که بازی میکنم کم میاره کامپیوتر، سرعت اینترنت در واقع کم میاره به خاطر حجم سنگین آپلودی که باید در هر لحظه هر اطلاعات توی این تصویر رو، که البته گفتم بخشی از اون رو شما دارین میبینید چون من تصویر رو کراپ کردم، ویدیو رو کراپ کردم، مقدار کوچکی از تصویری که روی کل کامپیوتر من دیده میشه رو شما الان در تصویر میبینید. خب بریم برای تریژر هانت بعدی. خیلی دور نرفتم. الان 2 گزینه داریم، یک گزینه بنفش و یک گزینه آبی. گزینه بنفش حالت ریوت مود هست، به این معنا که هر چند ثانیه کوتاه، دقیقا نمیدونم چند ثانیه، نارنجی ها و بنفش ها رو نشون میده و دقیقا تو همون چند ثانیه فقط شما فرصت دارید که حرکت بکنید تا نزدیک بشید به اون منطقه‌ای که گنج نارنجیتون قرار گرفته. مدت زمان خیلی کوتاهیه، بعد باید صبر کنید تو همون مقطع تا دوباره
3-4 دقیقه بعدش باز بشه و دوباره شما موفق بشید که نزدیکتر بشید تا فاینالی گنج رو بتونید پیدا بکنید. من از خیرش گذشتم، نه البته اینکه از خیرش گذشتم تموم شد اون مدت زمان کوتاهی که به من میداد و من خب ادامه میدم به تریژر هانت اصلی که دنبالش بودم. خب امیدواریم که مرحله آخر باشه، آخرین سنت هایی که استفاده میکنیم در این لحظه. اوکی. میزان شدت تپش یا چشمک زدن این رنگ ها مکان رو در واقع نزدیک بودن به گنج رو برای ما مشخص میکنن. وقتی که آبیه و آروم چشمک میزنه یعنی که ما خیلی دوریم از اون منطقه گنج. خب و فلش هم مشخص کننده اینه که به کدوم سمت باید جهت بدیم و بریم. وقتی که تندتر میشه و شدیدتر میشه و رنگ تغییر میکنه به قرمز، خب مسلما ما نزدیکتریم به اون جایی که گنج هست. من این رو انتخاب میکنم و خب ببینیم این دفعه چقدر بهمون UPX میده. Nice work. Oh, this time only 45. Okay, I'm done for today. See you again later. خیلی هم خوب. قصه امروز ما به سر رسید و امیدوارم که از تماشای این ویدیو بهره برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.